واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. بخش 30. چرا گردونه شانس باعث میشه سر ما گیج بره؟ مرجع. آبراهام لینکلن که به دنیا آمد. اگه سال تولدش رو تو ذهن نداشته باشی و باتری گوشی همراهت هم تموم شده باشه، چجوری به این سوال پاسخ میدی؟ شاید بدونی در طول جنگ‌های داخلی دهه 1860 رئیس جمهور بوده و همینطور اولین رئیس جمهور آمریکاست که ترور شد. با نگاه به مجسمه یادبود لینکلن در واشنگتن، یک جوان با انرژی نمیبینی، بلکه بیشتر یک پیر کارکشته 60 ساله به نظر میرسه. این مجسمه احتمالاً اونو در اوج قدرت سیاسیش نمایش داده، مثلا در 60 سالگی. فرض کن اون در اواسط دهه 1860 به قتل رسیده. یعنی حدس ما اینه که اون در سال 1805 به دنیا اومده. البته جواب صحیح سال 1809. پس ما چطور این مسئله رو حل کردیم؟ به کمک مرجع. دهه 1860 میلادی به یک حدس نسبتاً دقیق رسیدیم. هر وقت چیز رو حدس میزنی، مثل طول رودخونه میسیسیپی، تراکم جمعیت روسیه، تعداد نیروگاه‌های هسته‌ای فرانسه و غیره، از مرجع کمک میگیریم. ما با چیزی که نسبت به اون اطمینان داریم شروع میکنیم و در ادامه به قلمرو ناشناخته ها میریم. جز این چطور میتونستیم این کار رو انجام بدیم؟ یه عدد تصادفی رو همینطور انتخاب کنیم که خب میتونه غیر منطقی باشه. متاسفانه ما از مرجع ها وقتی نیازی هم به اونها نداریم استفاده میکنیم. مثلا یه روز در کلاسی استاد یه بطری نوشیدنی الکلی رو روی میز گذاشت. از دانشجوهاش خواست 2 رقم آخر کد ملیشون رو یادداشت کنن و بعد تصمیم بگیرن که آیا حاضرن اون مقدار برای نوشیدنی هزینه کنن یا خیر. در مزایده‌ای که پس از اون برگزار شد، مبلغ پیشنهادی دانشجویانی که 2 رقم آخر کد ملیشون بزرگتر بود، حدود 2 برابر کسایی بود که 2 رقم آخر کد ملیشون کمتر بود. این ارقام کد ملی به عنوان مرجع عمل کردند، البته به صورت مخفی و گمراه کننده. آموس تورسکی روانشناس آزمایشی با گردونه شانس انجام داد. از شرکت کننده ها خواست که اونو بچرخونن و ازشون پرسید سازمان ملل چند عضو داره. حدسای اونها وجود اثر مرجع رو تایید کرد. بزرگترین حدس‌ها از جانب کسانی بود که اعداد بزرگتری رو از گردونه خارج کرده بودند. 2 محقق به نام‌های روسو و شومیکر از دانشجویانشون پرسیدن چه سالی آتیلا در اروپا متحمل شکستی خرد کننده شد. درست مثل نمونه کد ملی، برای شرکت کنندگان از مرجع استفاده کرد. این بار با رقم آخر شماره تلفن هاشون. نتیجه، افرادی که شماره تلفن بزرگتری داشتن سالهای اخیرتر رو انتخاب کردن و برعکس شکست آتیلا در سال 453 میلادی بود. یه آزمایش دیگه. دانشجوها و کارگزاران حرفه‌ای بنگاه‌های معاملات ملکی از خونه بازدید کردند. از اونها خواسته شد که قیمتش رو تخمین بزنن. قبل از اون یه لیست با اعدادی که به صورت تصادفی تولید شده بودن از قیمت‌های فروش خونه به اونها داده شده بود. همونطور که انتظار میرفت مرجع بر دانشجویان اثر گذاشت. هرچه لیست قیمت‌ها بالاتر بود، ارزش تخمینی دانشجوها هم بالاتر. اما کارگزاران چطور؟ آیا به صورت منطقی قیمت گذاری کردن؟ نه، اونها هم به طور مشابه از مقدار مرجع تصادفی اثر گرفته بودند. هرچه ارزش چیزی مثل ملک، سهام شرکت یا اثر هنری نامعلوم تر باشه، حتی متخصصان هم بیشتر اسیر مرجع میشن. مرجع ها فراوونن و همه ما به نحوی به اونها چنگ میندازیم. قیمت برای مصرف کننده که روی
بسته خیلی از محصولات چاپ شده چیزی بیش از یک مرجع نیست. فروشنده ها میدونن باید در مراحل اولیه، یعنی خیلی قبل از اینکه پیشنهادی به اونها داده شه، قیمت رو تعیین کنن. همچنین اثبات شده که اگه معلمان نمره های پیشین دانش آموزان رو بدونن، این امر در نمره دهی اونها در آزمون های بعدی اثر خواهد گذاشت. نمرات اخیر مثل یه نقطه شروع برای معلم ها عمل میکنه. در سالهای اولیه کارم مدت کوتاهی توی شرکت مشاوره کار میکردم. رئیسم در استفاده از مرجع‌ها حرفه‌ای بود. در اولین مصاحبهش با هر مشتری همیشه یه قیمت رو تثبیت میکرد که بسیار فراتر از هزینه‌های داخلی کار ما بود. بگذارید از الان به شما بگم که وقتی صورت حساب رو دیدید شگفت زده نشید. آقای فلانی، ما تازگی یه پروژه مشابه برای یکی از رقبای شما انجام دادیم و قیمت اون در حدود 5 میلیون دلار تموم شد. مرجع انداخته شد. مذاکرات قیمت دقیقاً از 5 میلیون دلار شروع می شد. فصل C, Chapter 30. Why the Wheel of Fortune makes our heads spin, the anchor. When was Abraham Lincoln born? If you don't know the answer off the top of your head and your smartphone battery has just died, how do you answer this? Perhaps you know that he was president during the Civil War in the 60s, and that he was the first US president to be assassinated. Looking at Lincoln Memorial in Washington, you don't see a young, energetic man, but something more akin to a worn-out 60-year-old veteran. The memorial must depict him at the height of his political power, say at the age of 60. Let's assume that he was assassinated in the mid-60s, making 1805 our estimate for the year he was born. The correct answer is 1809. So how did we work it out? We found an anchor to help us, the year 1865, and worked from there to an educated guess. Whenever we have to guess something, the length of the Mississippi River, population density in Russia, the number of nuclear power plants in France, we use anchors. We start with something we are sure of and venture into an unfamiliar territory from there. How else could we do it? Just pick a number off the top of your heads? That would be irrational. Unfortunately, we also use anchors when we don't need to. For example, one day in a lecture, a professor placed a bottle of wine on the table. He asked his students to write down the last 2 digits of their social security numbers and decide if they would be willing to spend the amount on the wine. In the auction that followed, students with higher numbers did nearly twice as much as the students with lower numbers. The social security digits worked as an anchor, albeit in a hidden and misleading way. The psychologist Amos Tversky conducted an experiment involving a wheel of fortune. He had participants spin it, and afterward they were asked how many member states the United Nations has. Their guess confirmed the anchor effect. The highest estimates came from people who had spun high numbers on the wheel. Researchers Rousseau and Shoemaker asked students in what year Attila the Hun suffered his crushing defeat in Europe. Just like the example with social security numbers, the participants were anchored, this time with the last few digits of their telephone number. The result, people with higher numbers choose later years and vice versa. If you were wondering, Attila's demise came about in 453. Another experiment, students and professional real estate agents were given a tour of a house and asked to estimate its value. Beforehand, they were informed about the randomly generated listed sales price. As might be expected, the anchor influenced the students. The higher this price, the higher they valued the property. And the professionals, did they value the house objectively? No. They were similarly influenced by the random anchor amount. The more uncertain the value of something such as a real estate, company stock, or art, the more susceptible even experts are to anchors.
Anchors abound, and we all clutch at them. The recommended retail price printed on many products is nothing more than an anchor. Sales professionals know they must establish a price at an early stage, long before they have an offer. Also, it has been proven that if teachers note students' past grades, it influences how they think, how they will mark new work. The most recent grades act as a starting point. In my early years, I had a quick stint at a consulting firm. My boss was a pro when it came to using anchors. In his first conversation with any client, he made sure to fix an opening price, which, by the way, almost criminally exceeded our internal costs. I'll tell you this now so you're not surprised when you receive the code. Mr. So-and-so, we've just completed a similar project for one of your competitors, and it was in the range of $5 million. The anchor was dropped. The price negotiations started at exactly $5 million.